دور دریای مدیترانه 21 کشور هستن. 12 تا اروپایی، 5 تا آسیایی، 5 تا آفریقایی، تازه 2 تا از جزیره‌های وسطش هم هر کدومشون کشوری هستن. ترکیه دومین ارتش بزرگ ناتو یه طرفشه، فرانسه قدرت حالا اتمی و البته همیشه بزرگ اروپا اون طرفشه و خودش این مدیترانه جایی که در تمام طول تاریخ تمدن بشر مهم بوده. از زمان گهواره تمدن تا همین امروز 2024 همیشه اهمیت استراتژیک داشته. یک تعدادی از بزرگترین دین‌های دنیا و تمدن‌ها و فرهنگ‌های اصلی دنیا اصلا دور همین دریای مدیترانه درست شدن، رشد کردن. و از نظر سیاسی هم همچنان داغ همیشه در اخبار. حالا منبع آب آشامیدنی هست، منبع غذا هست، منبع ماهی هست، اما مهمتر از همه اینا به 2 دلیل اساسی برای دنیا خیلی مهمه. یکی انرژی، یکی تجارت. از نظر انرژی منبع جدیدیه. الان خب برآورد میکنن که مدیترانه نفت و گاز قابل توجهی داره و این خب خیلی مهمش میکنه، مخصوصا برای اروپا و برای ترکیه‌ای که میخوان کمتر به روسیه وابسته باشن. اما خیلی قبل از اینکه این منابع اصلا کشف بشن هم خاورمیانه به خاطر موقعیتش مهم بود. امروز 12% حجم تجارت دنیا ازش رد میشه که حالا یا کالاییه که عموما از آسیا داره میاد به سمت اروپا یا نفت و گازیه که داره از خاورمیانه میاد اون سمتی. و خب معلومه یک همچین جایی وقتی همچین مسیر مهمی باشه گلوگاهاش خیلی جاهای مهمی میشن، از همون بالای کانال سوئز تا تنگه سیسیلی تا این طرف تنگه جبل الطارق. هر کدوم اینها اگر بسته بشن یک اتفاق بزرگی برای اقتصاد دنیا میفته. اینطوری که نگاه کنی خب بیخود نیست که آمریکا از فرانسه و ایتالیا و ترکیه و هر جایی که بتونه نزدیک این گلوگاه ها پایگاه نظامی داره. لیبی که اونطوری ناتو بهش حمله کرد و اینطوری 2 قسمتی شد، الان این وضع آشفته رو داره، کنار همین دریاست. بندر ترتوس در سوریه که تنها پایگاه نیروی دریایی روسیه است خارج از شوروی سابق، پای روسیه رو باز میکنه به مدیترانه، اینجاست. اینطوریه که سوریه انقدر برای روسیه مهم میشه. و وقتی که این همه قرن بوده و مهم بوده، طبعاً پر از ماجرا هست، پر از قصه های جالب هم هست. یه چیزیش آخرین ویدیو میگیم، یه مهندس آلمانی یه بار طرح داده بود که روی مدیترانه سد بزنن، اروپا رو به آفریقا وصل بکنن، این قاره ها یکی بشه. خیلی داستان داره مدیترانه. میارزه به نظرم که 1 ساعتی بریم یک نگاهی بکنیم به موقعیتش و به شرایطش. کجاست؟ چرا مهمه؟ از کی مهم شده؟ برای کی مهم شده؟ و کی باهاش چه کرده؟ مدیترانه دریاییه که 3 تا قاره رو به هم وصل میکنه. شرقش آسیاست، شمالش اروپاست، جنوبش هم آفریقاست. قبل از اینکه ویدیو رو ادامه بدیم، اگه دارین فایل صوتی این رو میشنوید، خیلی پیشنهاد میکنم که ویدیوش رو ببینید. تو یوتیوب هم اگر به این ویدیو هر جور رسیدید و کانال رو سابسکرایب نکردید، سابسکرایب بکنید حتما. ما معمولا خیلی تلاش میکنیم که ویدیو هم کمک کنه چیزایی رو که داریم میگیم خیلی واضح‌تر بکنه و جذاب‌تر بکنه، هم اطلاعات اضافه‌ای بده. بر همین حیفه، به نظرم حیفه که ویدیو رو نبینین. فایل صوتیش هم هست، ولی اگر ویدیو رو بتونید ببینید تجربه خیلی بهتری هم خواهد بود. ما هم خوشحال‌تر میشیم. مخصوصا داره همچین ویدیوهایی که دیگه خیلی نقشه و موقعیت و اینا روش مهمه، اصلا یه تجربه متفاوتی دیدن ویدیو. خلاص اندازه مدیترانه چقدره؟ جاش گفتیم اینطوری بین 3 تا قاره است. اندازش هم یه قدریه که 6 تا دریای کاسپیان توش جا میشه. دریایی که حالا کم سن و سال هم هست نسبت به بسترهای آبی دیگه. همین اواخر، همین اخیراً، یعنی میگم اخیراً منظورم تو این مقیاس دیگه، 5 میلیون سال پیش درست شده. مثل اقیانوس اطلس و آرام نیست که صدها میلیون سال عمرشون باشه. این تازه است نسبتاً در اون مقیاس. و از وقتی هم که انسان‌های اولیه آمدن بالا، این منطقه مهمی بوده. به خاطر اقلیمش، کشاورزیش خیلی خوب بوده اونجا، حیوان خوب اهلی می‌کردن و از همون اول تمدن ساز بوده مدیترانه. از تمدن مینوسی که یکی از پیش زمینه‌های اصلی تمدن یونانی میشن در معماری و در باورها و در اساطیر و اینا همینجا بودن که قایقرانی می‌کردن در مدیترانه، تجارت دریایی می‌کردن، تا مصری‌ها، اینایی که همین قدری با میلاد مسیح فاصله داشتن از اون ور که ما باهاش فاصله داریم از این ور. یعنی اونا همون قدری قبل از میلاد مسیح بودن که ما بعدشیم. 4000 سال پیش شما فکر کن از اون موقع کنار مدیترانه
برنامه است. داستان مدیترانه رو که نگاه می‌کنیم ولی یک اسم خیلی مهم و غریب آشنایی هست که بهش همون اوائل برمیخوریم، فینیقی‌ها. فینیقی‌ها خیلی خوب سوار مدیترانه میشن، هم کشتی سازی بلدن، هم دریانوردی و نویگیشن بلدن، هم تجارتشون خوبه. اینا یه دورهای همزمانی دارن با هخامنشیان. اگه میخوایم ببینیم مال کیه، اصلا تمدنی هستن در راستای مدیترانه، دور مدیترانه درست شده و کاملا وابسته به دریای مدیترانه. یک امپراتوری دریایی، حالا اگه بشه گفت امپراتوری، چون حالا میگم چطوریه، هسته مرکزی هویتشون دریای مدیترانه است. اصلا نگاه کنیم روی نقشه بهتر معلوم میشه وابستگیشون به دریا. چون اینا مثل تمدن مصر باستان نیستن، مثل یونان نیستن، مثل چین نیستن، مثل ایران نیستن یه سری زمین‌های به هم پیوسته‌ای باشن، مثلا یه حکومت مرکزی باشه، یه سیستم دولت شهری باشه. نه، اینا اصلا یه سری شهرن لب ساحل مدیترانه که به هم وصل نیستن بجز از راه دریا. بر همین میگن اصلا اولین استعمارگرای تاریخ فینیقیایی‌ها بودن. از لبنان امروز شروع کردن و بعدم انداختن از همین دریا رفتن دونه دونه بندر درست کردن. 40 قرن قبل از اینکه بریتانیا مشغول استعمار باشه در آمریکا، فینیقیایی‌ها داشتن در مدیترانه استعمار میکردن. 40 قرن با یک سیستم غیر متمرکز. اصلا بیشتر از اینکه یک جغرافیای مشخصی باشه، یک کانسپت بود، یک ایده، یک مفهوم بود. فینیقیه به اسم کنعان بعضی وقتا ما شنیدیم دربارشون، کنعانیان، که دقیقاً همونا نیستن ولی خب یه همپوشانی داره. تو کتاب مقدس به این اسم دربارشون صحبت میشه، شاید تو ادبیات برای ما اینطوری آشنا باشه. تو کتاب تاریخ مدرسه به این اسم دربارشون شنیدیم که اینا الفبای جدید رو اختراع کردن و اهمیتشون برای داستان ما وقتی داریم قصه مدیترانه رو میگیم اینه که اینا دریایی بودن دیگه. اصلا همه قصهشون تجارت در مدیترانه است. الفباشون هم سر همین درست شد و محبوب شد و پرکاربرد شد که ساده بود. میشد مثلا باری رو که داری میزنی رو کشتی ببری اون طرف، بنویسی که این چقدر شرابه، اونم اون طرف بتونه بفهمه، بتونه بخونه که چی خریده چی فروخته. یعنی چون خیلی کاربردی بود جا افتاد در تجارت. از شمال تا جنوب، از غرب تا شرق مدیترانه اینها تجارت میکردن. اصلا اینکه تمدن بشری از خط میخی اصطلاحاً هیروگلیف پیچیده بره به سمت الفبایی که مثلا 30 تا حرف داره، اونطوری که بعداً بیشتر زبان‌های این سمت دنیا توشون معمول شد، این ساده سازی بزرگ مال این بزرگوار هست. الفبای ایناست که بعداً رفت یونان و از اونجا شد مادر بسیاری از زبان‌های زنده امروز دنیا. حاکم دریای مدیترانه بودن اینا تا وقتی که امپراتوری‌های خشکی قدرتشون و نفوذشون بیشتر شد. امپراتوری‌های خشکی یعنی حکومتایی که راه‌های تجاری زمینی براشون اولویت داشت، مثل آشوری‌ها، مثل بابلی‌ها، مثل ایران هخامنشی، که اینا آمدن و دیگه کم کم دولت شهرهای فینیقی تابع قدرت‌های خشکی شدن به جای اینکه قدرت حاکم بر دریا باشن. شهرهای فینیقیه آمد زیر فرمان کوروش بزرگ. اولش یه مقدار خودمختاری دادن به فینیقی‌ها، بیشتر دولت شهرهای فینیقی اینطوری رفتن در دل بخشی از نظام اداری گسترده پارسی، بیشترشون البته، همشون نه، و کم کم این حیات مستقلشون کم شد، رفت از هخامنشیان و بود تا زمان حمله اسکندر مقدونی در قرن 4 قبل از میلاد. اسکندری که داستان هخامنشیان رو تمام کرد، از اینجا قصه شروع شد دیگه. تقریبا از یونان امروز در شمال غربی مدیترانه از اینجا شروع کرد و بعد راه افتاد به فتح و کشورگشایی به سمت شرق. اسکندر به سمت شرق رفت، از تنگه داردانل رد شد، آمد سمت آسیا، آسیای صغیر، آناتولی، ترکیه امروز، غرب ایران هخامنشی. بعد همینطوری دور مدیترانه اومد رفت پایین، مصر رو گرفت. بعد اومد رفت سمت بین النهرین، کل امپراتوری پارسی رو گرفت و رفت تا هند و شبه قاره رو هم اضافه کرد به قلمروش و برگشت دوباره سمت غرب. تو قصه اسکندر نریم. چیزی که برامون مهمه اینه که اسکندر واقعا جزو کسایی نبود که مدیترانه براش مهم باشه. حکومت بر دریا جزء اولویتاش نبود، اما شهری رو درست کرد که مهم شد در تاریخ مدیترانه. امروز هم شهر مهمیه، اسکندریه. یعنی مصر رو گرفت، همونطوری که هر کسی که قدرتمند میشد میرفت مصر رو میگرفت، از بس که جای حاصلخیزی بود. مصر جلگه رود نیل بسیار حاصلخیز بود، گندم و غلات زیادی میتونستن بکنن، برای همه مهم بود.
برای اسکندر هم مهم بود، رفت مصر رو گرفت. بعد دید اینجا موقعیت خیلی استراتژیکی داره، در دهانه رود نیل، شمالش هم مدیترانه است، میشه اینجا یک شهر جدیدی بنا کرد، شهر اسکندریه رو بنا کرد. اسکندر خیلی شهر درست کرد، از ماندگارتریناشون اسکندریه است. داد و نقشه‌شو کشیدن و شهر رو ساختن و خودش دیگه رفت دنبال ادامه کشورگشایی به سمت شرق. الانم اسکندر میگن که همونجا دفن در اسکندریه. بعدا هم که ناپلئون رفت اسکندریه دنبال قبر اسکندر رفت، میگن امروآس هم رفت، میگن جولیوس سزار هم رفت. حالا خلاصه داستان اسکندریه هم داستانیه. بعد از اسکندر هم شهر بسیار مهمیه الکساندریا، اسکندریه. در دوره هلنیستی زبان و فرهنگ بیشتر شرق مدیترانه که یونانی میشه یک دست میشه بعد از اسکندر. اسکندریه هم میشه پایتختی برای یه گروهی از جانشینان اسکندر در مصر و شمال آفریقا. شهر بزرگیه، شهر مهمیه، شهر پر رونقیه، شهر ثروتمندیه. فانوس دریایی میسازن که از عجایب هفتگانه است. توش کتابخانه‌ای میسازن که دیگه معروفه که هرچی علم اون موقع تو دنیا بوده اونجا بوده. اقلیدوس اونجا زندگی میکنه، کار میکنه. ارشمیدس اونجا کار میکنه. هرون که آسیاب بادی رو اختراع کرده اونجا کار میکنه. چون شهر پر رونق و ثروتمندیه و رونق و ثروتش از کجا میاد؟ از تجارت میاد. یادمون هست که گفتیم مصری که جلگه نیل، غلات زیاد اینجا میکارن و میفروشن به دیگران. داریم درباره کی صحبت میکنیم؟ رسیدیم به قرنهای سوم تا یکم قبل از میلاد و اینم وضعیت شرق مدیترانه است اینطوری که تعریف کردیم. غرب مدیترانه چه خبر اون موقع؟ غرب مدیترانه اون موقع داره اتفاقای تازه‌ای میفته. برای اتفاقایی که واقعا برای چندین قرن و بلکه بیشتر دنیا رو تحت تاثیر قرار خواهد داد تا همین امروز. اون دوره‌ای که جمهوری روم داره قدرت میگیره. روم باستان. روم داره نفوذ سیاسی و فرهنگیش رو زیاد میکنه. هم روم البته و هم کارتاژ ها. ما امروز اسم روم رو بیشتر میشنویم به خاطر اینکه اینا نهایتاً در واقع کارتاژ ها به رومیا باختن رقابت رو. ولی کارتاژ ها هم غولی بودن. غریبه هم نیستن برامون. تا همین جای داستان اگه خوب آمده باشیم با ایده، اینا در واقع یک گروهی از همون فینیقیه‌یا بودن. گفتیم فینیقیه‌یا چند تا دولت شهر جدا جدا بودن. یکیشون کارتاژ بود در تونس امروز و وقتی خیلی از فینیقیه‌یا رفتن تو امپراتوری پارسی هخامنشی، اینا نرفتن. یعنی کارتاژها فینیقیه‌هایی بودن که نه ایرانی شدن نه بعدش یونانی شدن و در غرب مدیترانه موندن و تقریباً بی‌رقیب بودن و میتازوندن و کم و بیش با همون سیستم فینیقیه‌ای هم اداره می‌کردن خودشونو. قدرت دست یک گروهی از نخبه‌های ثروتمند بود. مدیترانه هم براشون مهم بود. زندگیشون از تجارت دریایی میگذشت. خودشونو با راه‌های تجاری وصل می‌کردن. شمال و جنوب مدیترانه رو به هم، آفریقا رو وصل می‌کردن به ایبریا، به پرتغال و اسپانیا. نیروی دریایی قوی داشتن که ستون تجارتشون بود. در جنگ هم طبعاً به کارشون می اومد. وقتی بفهمیم که یکی مثل هانیبال ژنرال کارتاژ ها بوده، معلومه که اینا دیگه فقط قدرت تجاری نیستن. هرچند در تجارت هم واقعاً هر چی در دنیای اون روز مهم بود اینا تجارت میکردن. نمک و شراب و برده 3 نمونهشه. خودشون معادن نمک داشتن، مزارع گندم داشتن و فقط هم حالا جنس کالای خام تجارت نمیکردن دیگه. مواد خام معدنی رو تجارت میکردن، تولید کننده هم بودن، سلاح هم میساختن یا یه رنگ بنفش سلطنتی درست کرده بودن، رنگای دیگه میساختن، پارچه رو باهاش رنگامیزی میکردن و میفروختن. یعنی بندراشون فقط جای عبور کشتی تجاری نبود، مثلا یه کالایی رو از شرق بیاره ببره به غرب، یه چیزی اضافه میکردن به کالاها، یه ولیوی اضافه میکردن و میفروختن و خیلی قوی بودن. قلمرو کارتاژ رو روی نقشه ببینیم میفهمیم که 3 قرن قبل از میلاد شرایط دور مدیترانه چطوری بود و هر کدوم اینها چقدر داشتن. سیسیلی حتی دست کارتاژ ها بود. سیسیلی باز مهمه دیگه، وقتی در نقشه مدیترانه نگاه می‌کنیم سیسیلی وسطشه و اگه دقت کنیم که مدیترانه مرکز دنیای اون موقع بوده، سیسیلی مرکز مدیترانه بوده، مرکز دنیا بوده. بعدن که روم میاد سیسیلی رو میگیره از کارتاژ ها، میشه اولین جایی که رومی ها خارج از شبه جزیره تونستن بگیرن، خارج از شبه جزیره ایتالیا تونستن بگیرن و میشه آغاز برنامه‌های بزرگ شدن روم. روم از روم شروع شد، از شهر روم شروع شد، کم کم بزرگ شد دیگه. وقتی سیسیلی رو گرفتن از خود شبه جزیره هم زد بیرون. تا قبلش سیسیلی مال کارتاژ ها بود، ساردینیا هم مال کارتاژ ها بود، کورسیکا هم
که بعداً شد محل تولد ناپلئون، اونم مال کارتاژ ها بود. کارتاژ های بازمانده فینیقی ها که در تونس مستقر بودن و از همون سیسیلی این دوتا قدرت بزرگ کارتاژ و روم با هم سرشاخ شدن. در یک قرن 3 جنگ عظیم و پرهزینه و ویرانگر کردن تا نهایتش روم کارتاژ رو شکست داد که خود این شکست از عجایب تاریخ واقعا که روم قدرت زمینی چطوری این قدرت بزرگ دریایی رو در دریا شکست داد و البته ازش در خشکی شکست خورد. خیلی داستان جالبیه. وقتی میگیم اینا دولت شهر فینیقی بودن حواسمون هم باشه داریم میگیم که 1200 سال فینیقی‌ها مسلط بودن بر این دریا دیگه. بیش از 12 قرن کارتاژی‌ها یه زمانی به عنوان بخشی از فینیقی‌ها، یه زمانی هم خودشون برای خودشون اینا در مدیترانه بودن و 500 سالش حداقل قدرت مسلط دریا بودن. خیلی دوران طولانیه. و بعد رومی‌ها توی همین دریا زدن و نیست و نابودشون کردن که میگم چرا و چطورش بمونه برای بعد. نتیجهش این که دریا یک بخش بزرگیش دیگه کم کم افتاد دست رومی که البته تمدنی نبود که هویتش رو از دریا گرفته باشه. حداقل اولش اینطوری نبود. امپراتوری خشکی بود اینا. بر همینم تو نبرد دریایی مقدار ضعیف بود. دریای مدیترانه هم براش عنصر هویت بخش نبود. دریایی بود و بالاخره توش هم شکست داده بودن ولی به مرور شرایط عوض شد. اصلا اسم مدیترانه رو عوض کردن از گریت گرین، یه چیزی که ترجمهش میشه گریت گرین، کارتاژی‌ها بهش میگفتن، اسمش رو گذاشتن اور سی، دریای ما. و بعدم هرچی روم بزرگتر شد مدیترانه براش مهمتر شد و برای مدیترانه هم مهمتر شد، هم جمهوری روم و هم بعدن دیگه از قرن اول میلادی امپراتوری روم. یعنی اینطوریه که مدیترانه بعد از 13 قرن از فینیقیه ها و بعد کارتاژ ها میرسه به رومی ها و رومی ها هم 7 قرن قدرت مسلط هستن در مدیترانه. حالا قرن 1 میلادی رومی ها تازه شدن قدرت مسلط مدیترانه، یعنی مرکز قدرت از جنوب دریا که شمال آفریقا باشه رفته شمال دریا که جنوب اروپا باشه. دریایی که قبلا بیشتر اهمیتش تجاری بود حالا در این جنگ‌های پیونیک وارز در اینها اهمیت نظامیش هم زیاد شده. رومی‌ها هم یه حکومتی هستن و جامعه هستن کلا نظامی، اصلا ساختارشون دور ارتش چیده شده. کارتاژی‌ها نبودن، جنگ خیلی شایانی کردن با اینا ولی قدرت تجاری بودن. هنر اصلیشون در دریانوردی و تجارت بود. نیروی دریایی هم داشتن که مسیرهای تجاریشون رو امن نگه داره. اگر هم میرفتن در کلونی مستعمره ها چیزی میساختن در محدوده بندر و کنار خط ساحلی میساختن، نمیرفتن قلمروشون رو گسترش بدن برن تو. شاید بشه گفت امپراتوری دریایی بودن واقعا. ولی روم اینطوری نبود. روم دنبال توسعه سرزمین بود. اصلا جنوب مدیترانه رو میخواست که بره تو، چون سرزمین‌های بیشتر می‌خواست بره توی شمال آفریقا. یعنی حرفی که داریم میزنیم اینه، برای کارتاژها فینیقیه یا خود دریا مهم بود و شهرها مهم می‌شدن چون کنار دریا بودن. برای روم نه، اون طرف دریا مهم بود. دریا مسیری بود که باهاش برسن به خشکی‌های اون طرف دریا. مسیر دسترسی بود. دسترسی به سرزمین‌های بیشتر و به ثروت بیشتر. بر همین هم هست تمام بندرهای اطرافش رو می‌خواستن دست خودشون باشه. و اصلا این دست خودشون باشهشون فرق داشت با مدل فینیقی ها. وقتی شروع کردن مستعمره ساختن، چه جنوب اسپانیا چه شمال آفریقا، اینا رو دولت شهرهای مجزا میدیدن. اصلا شیوه حکمرانیشون متمرکز نبود مثل سنت فینیقیایی. اختیار این دولت شهرها خیلی زیاد بود، بدبستون فرهنگی بینشون خیلی زیاد بود. ولی وقتی مدیترانه شد دریای ما برای رومی ها، دیگه خبری از این استقلال و خودمختاری و اینها نبود. همه رومی بودن و همه تابع قدرت مرکزی روم. یه راهی که بفهمیم چرا مدیترانه انقدر مهم بود اینی که خودمون رو بذاریم جای آدمایی که اون موقع بودن، ببینیم مثلا درک اینا از دنیا اون موقع چی بود. وقتی رومیان نقشه جغرافیایی میکشیدن دنیا رو چه شکلی میدیدن، چون اینا هنوز تصوری از آمریکا و استرالیا و اینا که ندارن که، دنیا براشون همینقدره. بر همین مدیترانه میشه اون دریایی که بین همه زمینهای دنیاست. بقیه دنیا که اصلا نیست. دریایی که بین زمینهای، بین سرزمینهای مهمه همینه، بین خشکی‌ها، بین سرزمین‌ها. و سیسیلی میشه جزیره بزرگی در مرکزش، وسط دنیا.
و رومی ها تقریبا کارتاژ ها رو همون وقتی شکست میدن که مقدونیه ها هم شکست میدن و اون طرف بالکان رو هم میگیرن و دیگه در مدت 2 قرن بعد پیشروی های جولیوس سزار در فرانسه و بلژیک و این طرف تا دریای سیاه قلمرو امپراتوری روم رو میکنه یک همچین چیزی. امپراتوری که دیگه حالا همه توش هم یک زبان واحد و یک فرهنگ واحد رومی و این یک شکل جدید حکومتداری بود برای کسی که دریای مدیترانه رو داشت و مسیر دریا رو عوض کرد. از اینجا دیگه مهم بود که کی کدوم سمت ساحل قدرت داره، به خاطر اینکه تجارت رو همین بود که ممکن میکرد. توجه به خشکی در کنار یک پارچه شدن قدرت در دریا باعث شد که راههای تجاری که در دریا بود و کارتاژیا، فینیقیه‌یا اون راههای تجاری کار میکردن حالا کش بیاد، حالا ادامه پیدا کنه، توی خشکی هم ادامه پیدا کنه بره جلو. یعنی الان مسیرهای تجاری میتونست درست بشه که دریا دیگه فقط یک بخششه. اینجا یعنی تو این شبکه تجاری بزرگی که درست شده بود این یک پارچگی خیلی مهم بود. این خطوط تجاری بین مردمی هم بود که همه داشتن رومی میشدن، همه داشتن به یک زبان واحد حرف میزدن، واحد پول یکی داشتن و کمی جلوتر دیگه مذهبشون، دینشون هم یکی بود و اینا همه کمک میکرد به یک پارچگی و به ثبات دریای مدیترانه برای یک دوره‌ای. دریا زنجیر شد، وصل شد به خشکی، حیات مستقلش رو یه مقدار از دست داد. قرن اول جمهوری روم تمام شد، امپراتوری روم شروع شد. امپراتوری روم برای اینکه گسترش پیدا کنه، جلو بره، بزرگ بشه، پیشرفت کنه، نگاهش به سمت کجا بود؟ به سمت شرق. یه طوری به سمت شرق نگاه میکرد که بعد از 3 قرن روم اصلا 2 تیکه شد. بعد از خود روم یک مرکز دیگری پیدا کرد در بیزانتیوم، در قسطنطنیه، استانبول امروز. دیگه فقط روم نبود، بیزانس هم مهم شده بود. روم 2 پاره شد، شرق مدیترانه بیزانسی شد، غرب مدیترانه که مرکزش روم بود، در دست روم، امپراتوری روم بود، سقوط کرد. امپراتوری روم سقوط کرد، افتاد دست قبایل جرمانیک، ولی شرق مدیترانه رو رومی‌های بیزانسی نگه داشتن. قسطنطنیه شد مرکز بزرگ سیاسی، مرکز بزرگ اقتصادی، مرکز فرهنگی، مسیرهای تجاری و فعالیت‌های دریایی حداقل شرق مدیترانه دست اینها بود. امنیتش رو هم زیاد می‌کردن چون قدرت یک پارچه بودن، اونور قدرت یک پارچه نبود. امنیت که بهتر شد، فعالیت اقتصادی هم توش رونق گرفت. شرق مدیترانه و شامات در این دوره از نظر اقتصادی مهمتر شدن از غرب مدیترانه. منتها یه فرقی با دوره باستان الان داشت، اونم این که قسطنطنیه‌ای که مرکزش شده بود اهمیت استراتژیکش دیگه فقط به خاطر مدیترانه نبود. استانبول میدونیم امروز در تقاطع اروپا و آسیا هست، هم به دریای سیاه راه داره، دریای اژه راه داره، هم به دریای مدیترانه. کنترلی که بیزانس روی این تنگه بوسفور داشت باعث میشد که روی مسیرهای تجاری مدیترانه هم کنترلش بیشتر شده باشه. یعنی تو این مدیترانه 2 تیکه شده، حالا وضعشون میتونست بهترم بشه چون یه جای خیلی مهمتری نشسته بودن. هیچکی قبلا از اینجا کنترل نکرده بود مدیترانه رو. هر چقدر بخش شرقی مدیترانه حالا داشت آبادتر میشد، غربش هرج و مرج بود. قبایل جرمنیک اومدن، امپراتوری روم رو انداختن، اول تیکه تیکه جدا شدن، جنوب اسپانیا و پرتغال جدا شد، شمال آفریقا جدا شد. بعد خب جنوب مدیترانه که داشت میرفت، منبع مواد غذایی روم بود که داشت از دست میرفت دیگه. گندمی که از تونس و مراکش داشت میومد دیگه نمیتونست بیاد. حالا اینا مستقل میشدن، اگر کالایی ازشون میخواستی باید در قبالش چیزی بهشون میدادی. بعد دریا دیگه امن نبود. وقتی افول روم شروع شد، سر و کله دزدای دریایی پیدا شد، دریازنی میکردن اونجا، راههای ارتباطی رو قطع میکردن. اون یک پارچگی و تجارت به هم وصل و این حرفا دیگه هوا شده بود. و این دوره‌ای که مدیترانه برای 2 قرنی قدرت مسلط نداره. شرقش دست بیزانس هست، ولی انقدی سر کنترل راه ابریشم بیزانسی ها با ایران ساسانی در جنگن و فشار داره بهشون میاد که نمیتونن تمرکز نیرو رو بیارن روی مدیترانه. در نتیجه فضا ساخته میشه برای قدرت‌های کوچیک‌تر. قبایل جرمنیکی که در ایتالیا قدرت میگیرن، در شمال آفریقا کسایی که قدرت میگیرن، اینا همه شروع میکنن در دریا خودی نشون دادن. بیزانس در شرق هست، اینا هم هستن. و این دوره‌ای که بین
قرن 5 و قرن 7 داریم صحبت میکنیم دیگه، که بیزانس و ایران، امپراتوری روم و امپراتوری ایران ساسانی انقدر با هم دیگه میجنگن و به هم ضربه میزنن و همدیگه رو ضعیف میکنن. از وسط این جنگ اسلام ظاهر میشه و از وسط قرن 7 مسلمانان دیگه کم کم اعراب مسلمان از شبه جزیره عربستان هم میان بیرون و اونا هم راه میافتن دنبال همون چیزی که ایران و روم داشتن باهاش سرش با هم دیگه میجنگیدن، که کنترل مسیر تجاری بود، کنترل شهرهای مهم راه ابریشم بود. ایران و روم یکی از مهمترین چیزایی که سرش میجنگیدن همین بود. و وقتی هم اعراب مسلمان اومدن رفتن پریدن سر همین، شامات رو گرفتن. زمان عمر از بیزانس شامات رو گرفتن و اومدن رسیدن به لب مدیترانه. در جنگ‌های بعدی پیش رفتن مصر رو گرفتن، چون همونطور که گفتیم همه میره، هر کی به قدرت میرسید و میدید میتونه میرفت مصر رو میگرفت. به فرماندهی عمرو و عاص رفتن مصر رو گرفتن، اسکندریه رو گرفتن و بعد همینطوری در ابتدای قرن 8 میلادی در شمال آفریقا پیش رفتن کم کم همه ساحل جنوبی مدیترانه رو از بیزانس گرفتن. یعنی اینطوری یک بار دیگه توازن قوای دریای مدیترانه عوض شد. وقتی اعراب مسلمان اضافه شدن به قدرت‌های مدیترانه دیگه شهرهای مهمم عوض شد. قاهره و اسکندریه در شمال آفریقا شدن شهرهای مهم، چون بیزانس هنوز استانبول رو داره دیگه، قسطنطنیه رو داره. قسطنطنیه رو مسلمان‌ها نتونستن بگیرن ولی شمال آفریقا رو گرفتن. دمشق رو گرفتن. دمشق که پایتخت امپراتوری اموی بود، اموی‌ها مثلا یک قرن تقریبا حکومت کردن، 90 سال حکومت کردن در همون قرن هفتم اوایل هشتم. دمشق که پایتخت اینها بود کنار مدیترانه بود، شامات دست اینها بود. بعد از اینکه امویان هم در شامات سقوط کردن، کوردوبا در اسپانیا پایتخت امویان اندلس بود، باز دست اینا بود. برای مسلمان‌ها مهم بود که مسیرهای تجاری سرزمین‌هاشون رو به همدیگه متصل نگه دارن. داریم درباره دوره بعد از سقوط روم حرف میزنیم. ما تو فارسی میگیم امپراتوری روم و شهر روم. تو انگلیسی یکیه، در واقع یکی نوشته میشه و یکی هم خونده میشه، ولی تو فارسی ما متفاوت میگیم شهر امپراتوری روم از شهر روم شروع شد و بعد گسترش پیدا کرد. بعد از اینکه روم سقوط کرد در قرن 5، در قرن 7 حالا با یک بخش بزرگی از ساحل‌های اطراف مدیترانه رسید دست یک امپراتوری جدیدی، امپراتوری عرب مسلمانی به نام امپراتوری اموی، که البته نتونستن مثل رومی‌ها یک امپراتوری یک پارچه‌ای در مدیترانه برقرار بکنن و در دوره‌ای که حالا امویان هستن، بعدش عباسیان میان و حکومت رو ازشون میگیرن، دومین امپراتوری عربی اسلامی میشن. هم اینها امویان و عباسیان و هم بیزانسی که اینا باهاش یه مقدار درگیر هستن، هر دو باز نگاهشون بیشتر به خشکی است تا به دریا و هیچ کدوم اونطوری سوار بر مدیترانه نمیشن. بیزانس شمال شرقیش رو داره تقریبا در تمام دوره قرون وسطا، آسیای صغیر و بخشایی از ترکیه امروز رو داره، یونان رو داره، اینا همه در شمال دریا هستن. سیسیلی و جنوب ایتالیا رو داره. از این طرف ساحل شرقی و جنوبی و جنوب غربی دست حکومت‌های مختلف اسلامیه، بیشترش عباسیان، یه جاهایش هم امویان. شام، فلسطین، لبنان، سوریه، اسرائیل، مصر، لیبی، الجزایر، تونس، مراکش، اون طرف اسپانیا، رو نقشه امروز دنیا که نگاه کنی همه اینا تو این منطقه هستن که گفتیم. ولی هرچی جلوتر میایم این حکومت‌های مرکزی هر دوشون ضعیف‌تر میشن و سرزمین از دست میدن. در شمال آفریقا حکومت‌های اسلامی محلی میان سر کار، در آسیای صغیر و در شامات صلیبی‌ها میان و حالا از همه اینا مهمتر برای داستان مدیترانه، در شبه جزیره ایتالیا سرکله قدرت‌های کوچیکی پیدا میشه که دریا دیگه براشون خیلی حیاتیه. اینا مثل این امپراتوری‌های خشکی نیستن که حالا دریا هم داشته باشن یه کاری باهاش میکنن. یه جمهوری‌های دریایی میان، مریتایم ریپابلیکس، که اینا قدرت مسلمان‌ها رو در مدیترانه محدود میکنن، قدرت امپراتوری‌های عربی اسلامی رو. جمهوری‌های دریایی میشن ونیز، جنوا، پیتزا، آمالفی. اینا دولت شهرهایی هستن که امروز دیگه همشون در ایتالیا هستن. از وقتی اینا شروع کردن به شکل گرفتن که میشه تقریبا همون وقتی که امپراتوری روم از هم پاشیده بود، بیزانس داره سعی میکنه از شرق هل بده بیاد به سمت غرب. از جنوب مدیترانه مسلمونا دارن سعی میکنن بیان به سمت شمال
و رسیدن به مدیترانه، اسکندریه و کارتاژ و اینا رو گرفتن و دارن پیش میرن به سمت جبل الطارق و در بخشی از شمال مدیترانه این دولت شهرهای مستقلی درست میشن که بهشون میگن جمهوری‌های دریایی. حالا همه با هم درست نشدن، طولم کشیده، ولی مثلا ونیز همون موقع سر و شکل یک دولت شهر پیدا میکنه تا حالا بعداً در نیمه قرن 15 که خیلی مهم میشه و خیلی قدرتش بیشتر میشه و انقدری که دیگه میاد میره قسطنطنیه رو میگیره در کنار بقیه قدرت‌های مسیحی. اینها ولی حضورشون در دریا خیلی مؤثره. بعد این کاره هم بودن اینا، کاملا از همونجا اومده بودن، گفتم قسطنطنیه رو رفتن اینا گرفتن. امروز هم وقتی استانبول میریم رد پای این ایتالیایی‌ها هست دیگه. استانبول میریم مثلا گالاتا رو میبینی، گالاتا منطقه‌ایه که این جنوایی‌ها درست کردن. توی استانبول جاهایی هست که دست ونیزی‌ها بوده. اینا انقدر قدرت داشتن میتونستن عملاً یک بخشی از شهر رو برای خودشون داشته باشن، دست خودشون باشه. برج گالاتا ساختنش اصلا مال همون زمانه. داستان استانبول اگه یه روزی مفصل بتونیم تعریف کنیم درباره اینها صحبت خواهیم کرد. و در تمام این مدت، یعنی در تمام این قرن‌های 11 و 12 و 13 و جنگ‌های صلیبی و بعد حضور مغول‌ها و آشفتگی‌های مدیترانه و اینا، این جمهوری‌های دریایی با نیروی دریایی قوی که دارن قدرت مسلط خاورمیانه مدیترانه هستن. به خاطر اینکه در دریای مدیترانه قدرت دست کسیه که تجارت دستش باشه و تجارت دست ایناست، یا شاید حالا برعکسش درست تره که تجارت دست کسیه که قدرت دستش باشه و اینان که تجارتش رو میخوان و تونستن انقدری قدرت داشته باشن که بتونن بگیرنش. و اینطوری تا میرسیم به 1453، شاید مهمترین سال در کل تاریخ دنیای جدید باشه، چون سالیه که تاریخ دنیا واقعا عوض میشه. سالیه که قسطنطنیه میفته دست مسلمان‌های امپراتوری عثمانی. از اول اسلام مسلمان‌ها می‌خواستن قسطنطنیه رو بگیرن، از زمان خلفای اموی، امپراتوری اموی، بعد عباسیان، نمیشه تا عثمانی‌ها میتونن در 1453 بگیرنش و بعد دیگه داستان دنیا اصلا عوض میشه. نه چون مسلمان‌ها استانبول رو میگیرن فقط، بلکه به خاطر تبعاتش. چون امپراتوری بیزانس حالا جمع میشه بعد از 1000 سال بعد از اینکه روم غربی افتاده بود، دیگه روم شرقی هم میفته، تمام میشه و حالا اروپایی‌ها باید یه راه جدیدی پیدا کنن که بتونن با هند تجارت کنن، چون راههای قبلی افتاده دست عثمانی و عثمانی بسته. تا قبل از اینکه استانبول بیفته دستشون هنوز یه امیدایی داشتن که شاید بشه دورشون زد. یه تلاشایی میکردن ونیزیا که از سد عثمانی رد بشن، نامه میدن به شاه طهماسپ صفوی متحد بشن با هم، ولی وقتی استانبول میفته دست عثمانی دیگه اینا فایده‌ای نداره. و در نتیجه اینه که اروپایی‌ها میرن دنبال مسیرهای جدیدتر به سمت هند، چون تجارت به سمت هند و به سمت چین از این طرفه که رونق داره، اون طرف دنیایی وجود نداره. و اینطوریه که عصر اکتشاف شروع میشه و حالا بقیه داستان. نقشه مدیترانه رو ببینیم در قرن 16 و 17. قسطنطنیه دیگه دست عثمانیه. هابسبورگ خودشو یواشکی رسونده به اون گوشه مدیترانه و تو این شرایط عثمانی حالا میاد از نیروی دزدان دریایی، این دریازنها استفاده میکنه برای اینکه نذاره بقیه از مدیترانه استفاده تجاری بکنن. دزدی دریایی در مدیترانه جدید نیست، از زمان باستان بوده، ولی قرن 16 و 17 اوج میگیره، مخصوصا دریازنانی که در شمال آفریقا هستن. البته اینجا یه خورده مهمه که ببینیم کی داره تاریخ رو تعریف میکنه دیگه. از شرق که بخونیم تاریخ رو، معمولا روایت این میشه که این عصر تسلط عثمانی بر دریای مدیترانه و پیشروی دریاسالاران عثمانی یا دریاسالاران در استخدام عثمانی. همون زمانی هم هست که الجزیره میشه یه پایگاهی برای دزدان دریایی که معمولا هم پرچم عثمانی روی کشتیشون هست. بعد تونس و بعد طرابلس و اینا هم اضافه میشه به قلمرو، اینا میشه ایالت بربری. در روزگار اوج اقتدار عثمانی این ایالت‌های واحدهای نیمه خودمختاری ان و دریازنها هم از همین شهرها حمله میکنن به کشتی‌های تجاری اروپایی که توی مدیترانه هستن، یا باج میگیرن یا کالا میگیرن یا عوارض میگیرن به عنوان تأمین امنیت. سر این گردنه‌های مهم هستن و کم کم انقدری دیگه زیاد میشه این که برای اروپاییان نمیصرفه که از مدیترانه تجارت کنن اصلا و تمایل بیشتر پیدا میکنن که برن و راههای جدید پیدا کنن.
ایناست که میگیم افتادن استانبول به دست عثمانی باعث شد که اصلا این طرف دنیا باز بشه. عصر اکتشاف از اواخر قرن 15 شروع میشه. یعنی چی؟ یعنی قدرت‌های اروپایی، اول از همه اسپانیا و پرتغال که همین ته هستن، دم آب هستن، اینا کشتی میندازن توی مسیر اقیانوس که برن راه جدید پیدا کنن به هند و اینطوری مدیترانه که عملاً بنبست هم هست کم کم از رونق میفته، چون دیگه انقدر امنیتش آمده پایین، دزدی دریایی و باج بگیر و عوارض و اینها زیاد شده، دیگه نمیشه توش تجارت کرد. اینا میخوان برن دریاهای بزرگتر، پس کشتی‌های اقیانوس پیما میخوان. کشتی‌هایی که درست میکنن دیگه واسه مدیترانه مناسب نیست، مدیترانه پر دزد و گردنگیرم که شده، تهش هم که بنبسته. خلاصه مدیترانه میره در یک دوره انزوایی که خیلی طولانی هم هست. قدرت‌های سیاسی البته دورش هستن. عثمانی هست که چند قرن قدرت اول دنیاست، ونیز هست، جنوا هست در شمالش، کم کم اسپانیا قدرت بزرگی میشه در ساحل غربی. از قرن 17 سر و کله قدرت‌های جدید پیدا میشه. یکی فرانسه که حالا میخواد بیاد تو بازی، یکی بریتانیا. فرانسه حالا قابل پیش بینیه، بالاخره همیشه کنار دریا بوده، ولی خب تمرکزش روی خود قاره بود و این حرفا. توی مدیترانه هم دعوا به اندازه کافی بین قدرت‌های بزرگ، همون عثمانی و جمهوری‌های دریایی و اسپانیایی و اینها بوده. توی فرانسه هم انقدر جنگ‌های دعوای مذهبی و اینا هست، به مدیترانه نمیرسیده. ولی از قرن 17 مخصوصا از زمان لویی 14 که طولانی ترین پادشاه تاریخ اروپا است با 72 سال سلطنت، که فرانسه کم کم قدرت استعماری میشه، در اروپا شروع میکنه خودی نشون دادن، در مدیترانه هم حضورش جدی تر میشه. و همین قوی شدن فرانسه و درگیر شدنش در جنگ‌های قدرت‌های دیگه در اروپا، مثلا جنگ‌های جانشینی اسپانیا، باعث میشه پای یک قدرت دیگه هم باز بشه به مدیترانه. بریتانیا از اون موقع است که با نیروی دریایی که دیگه خیلی هم اون موقع قوی شده میاد به جنگ فرانسه و تو همین جنگ تنگه جبل الطارق رو میگیره. در 1704 بریتانیا این تنگه رو میگیره و دیگه نمیده. از 320 سال پیش تا حالا نه با جنگ، نه با زور، نه با راه حل‌های دیپلماتیک به هیچ وجه حاضر نشده کنترلش رو حتی به اسپانیایی بده که در واقع خب اونجا کنار اسپانیاست دیگه. برای اینکه متوجه اهمیتش بشیم یه خورده باید رو نقشه نگاه بکنیم. جبل الطارق اینجاست، انگلیس اینجاست. و تا همین امروز بعد از برگزیت هم سر اینکه اینا چطوری از انگلیس بگیرنش حرف دارن میزنن و یک مسئله اختلافی که حالا آخر ویدیو بهش میرسیم. این ولی تقریبا شروع وارد شدن بریتانیاست به مدیترانه به صورت نظامی. البته تجاری قبلش اومده بودن. داستان کمپانی هند شرقی رو گفتیم اصلا سهامدارای اولیه این کمپانی هند شرقی کسایی بودن که از شرکت لاوانت اومده بودن، چون با شام تجارت میکردن، ادویجات از اینجا میبردن و میآوردن و پارچه و شراب می آوردن برای عثمانی‌ها. از اواخر قرن 16 مراودات تجاری رو بریتانیا در مدیترانه داشت، بعداً به حضور نظامی هم رسید. آمریکا رو هم تجارت کشوند به مدیترانه، یعنی اولش اونطوری آمد. مدیترانه مسیر تجارت بود براشون با جنوب اروپا و با عثمانی. برای تجارت هم باید امنیت برقرار میشد. اما اواخر قرن 17 عصر طلایی دزدان دریایی بود در مدیترانه. هرچی هم عثمانی ضعیفتر میشد یا حواسش درگیرتر میشد به مسائل داخل خودش و روی خشکی، خودمختاری این ایالت‌های بربری بیشتر میشد و دیگه مهار شدنی نبودن. تا اینکه یک حادثه‌ای پیش آمد. یک ناوچه آمریکایی در ساحل ترابلوس به گل نشست زمان توماس جفرسون. آمریکا رفت مذاکره کنه با اینا هم گفتن ما پول بیشتر می‌خوایم. آمریکا گفت نه و رفتن تو درگیری نظامی. بعد از چند بار که درگیر شدن در سال‌های مختلف، نهایتاً اوایل قرن 19 بین ایالات متحده و الجزیره به عنوان یکی از این ایالت‌های بربری یک پیمان صلحی بسته شد و تو این جنگ‌ها نیروی دریایی آمریکا هم قوی شد. در مناسبات دریایی و قوانین دریایی هم یک تغییراتی ایجاد شد و دیگه بساط این خراج و عوارض رو کلاً جمع کردن. دزدان دریایی و قدرت بربرها و اینها هم کم شد. این کنارش به ما نشون میده که دنیا هرچی بزرگتر شد، دریای مدیترانه برای قدرت‌های بیشتری مهم شد. توی همین سال‌هاست که ناپلئون هم پاش باز میشه به مدیترانه. بریتانیا در این سال‌ها پایگاه‌هایی هم برای خودش تو مدیترانه درست کرده بود. هرچی نیروی دریاییش قوی‌تر میشد، پایگاه‌ها رو
و در مستعمرهای بیشتری درست میکرد، پایگاه‌های بیشتر درست میکرد. بجز جبل الطارق در مالت بود، در قبرس بود، در مصر بود و یه سری جاها هم دست خودش نبود کامل، ولی قدرت‌های دیگه مثلا عثمانی ضعیف شده بودن، باعث شده بود که امتیازهای تجاری و بازرگانی بگیره. مثلا شامات هنوز جزء قلمرو عثمانی بود، اما بریتانیا برای اینکه از بندرهای اونجا بتونه تجارت بکنه تونسته بود امتیازهای بگیره از عثمانی و اینطوری قدرتش در مدیترانه زیاد شده بود. برای همین هم وقتی ناپلئون می‌خواست به بریتانیا ضربه بزنه تمرکزش رو گذاشت اول روی مدیترانه و رفت که مصر رو بگیره که حالا از طریق مصر به هند هم بره، ولی بعد طرحش دیگه طبق اون جاه طلبی که داشت پیش نرفت و جلوتر نتونست بره، حریف نیروی دریایی انگلیس نشد. بقیه قرن 19 هم تا زمان افتتاح کانال سوئز مدیترانه صحنه جنگ استقلال یونان از عثمانی، جنگ کریمه که از دریای سیاه شروع میشه ولی به مدیترانه هم میرسه، جنگ هایی که بعداً منجر میشه به تأسیس پادشاهی ایتالیا، اینکه جزیره‌های سیسیلی و ساردینی و اینا وصل بشن، متحد بشن با ایتالیا درست بشه، با شبه جزیره وصل بشن از نظر سیاسی. ولی وقتی کانال سوئز باز میشه فضای مدیترانه عوض میشه، مخصوصاً بعد از جنگ جهانی اول، چون کانال سوئز یک فرصت‌های جدیدی باز میکنه برای دریا، وصلش میکنه مدیترانه رو حالا دیگه به آسیا، به شرق آسیا و دنیای تجاری مدیترانه بزرگ میشه. امروز نقشه ترافیکی کشتی‌ها رو ببینیم تو دنیا، معلومه دیگه مدیترانه معلومه چقدر مهمه و خب اصلش هم به خاطر کانال سوئز. جنگ جهانی اول ولی اثراتش روی مدیترانه بیش از این حرفا بود. جنگ جهانی اول اون جنگی که بساط عثمانی رو جمع کرد، اتریش مجارستان رو جمع کرد، کشورهای جدیدی درست کرد اونجا در دهه 20. اصلا در حاشیه شرقی مدیترانه قبل از جنگ 7 تا کشور بودن، همون جایی که الان 21 کشور ما میشمریم. از اون طرف یه بخشایی از شمال آفریقا هنوز یا تحت الحمایه یا زیر نفوذ کشورهای اروپایی بودن، مثل فرانسه، مثل ایتالیا، مثل بریتانیا. این شد وضعیت تقسیم بندی سیاسیش. ولی مسئله دیگه مسئله انرژی بود. دنیا داره اول قرن 20 از دنیای زغال سنگ منتقل میشه، میره به سمت دنیای نفت. اونایی که چشمشون به آینده است میدونن که نفت مهمه، منبع انرژیشون نفته، میخوان منابع نفت و مسیرهای نفت رو برای خودشون امن بکنن، گارانتی بکنن که ما نفت داریم اونقدری که لازم داریم و رقبامون ندارن اونقدری که لازم دارن. اینایی که صنایع بزرگ دارن یا به سمت صنایع بزرگ دارن حرکت میکنن، قدرت‌های اروپا، آلمان، بریتانیا، حالا تا زمان آلمان بعد از جنگ داریم صحبت میکنیم، ولی به هر حال اینا حواسشون باید به این باشه و اونی که قدرت هست و حواسش هست و امکانش رو همون اول هم داره بریتانیاست. حالا امروز ما میدونیم خود مدیترانه منابع انرژی داره، ولی اون موقع این منابع هنوز کشف نشدن. نقش مدیترانه مسیر حمل و نقل انرژی، دسترسی میده به غرب آسیا و به شمال آفریقا که بتونه نفت بیاد اینجا. اول ویدیو گفتیم یک طرحی آلمانا داده بودن که وصل بکنیم آفریقا رو به اروپا، اونم مال همین دور است. یک مهندس آلمانی گفت سد بزنیم روی جبل الطارق و چند جای دیگه هم برق تولید کنیم. یک بخش بزرگی از اروپا و شمال آفریقا نیازش با برقی که این درست میکنه برآورده میشه. بعدش هم این که میگفت مدیترانه هی داره بزرگ میشه، چون ورودی آبی که داره از اطلس بهش میریزه بیشتر میشه. ما سد بزنیم جلوی این پیشروی رو بگیریم، پیشروی نکنه به سمت خشکی‌های توی آفریقا و اروپا، خشکی‌های جدید درست بشه، خشکی رو بزرگ کنیم که قابل سکونت هم هست، زمینای کشاورزی رو زیاد بکنیم که باعث بشه تجارت و همکاری بین شمال آفریقا و جنوب اروپا هم بیشتر بشه. همکاری که بیشتر بشه، حیات و بقای اینها بیشتر به هم وابسته میشه، ثبات سیاسی میاره، دسترسی مشترک به منابع و زیرساخت‌ها باعث میشه که احتمال درگیری کم بشه. خلاصه از این طرح‌های اینطوری بود. فقط هم روی جبل الطارق نه، چند تا سد می‌خواستن بزنن، جریان آبی رو منتقل کنن به دل آفریقا، اونجا دریاچه درست بشه. یه ایده‌هایی برای شرق مدیترانه داشتن، ولی مقدار بتونی که این طرح لازم داشت، این سد لازم داشت، از بتونی که دنیا تولید میکرد بیشتر بود. بعدش هم موافقان طرح هم قدرتشون هم تعدادشون کمتر از مخالفانش بود. یک مدتی بعدم که دیگه اصلا جنگ دوم شروع شد و یعنی اصلا آلمان رفت تو فضای آماده شدن برای جنگ دوم و عملا این طرح از مرحله ایده بیشتر نرفت. ولی طرحهای اینطوری میدونیم دیگه مال دوره‌ای که کلا آدمیزاد فکر میکرده هر کاری بخواد باید بکنه، با زمین و طبیعت و اینا زورش برسه باید بکنه. بتونشو داشته باشیم، تکنولوژیشو داشته باشیم، باید بسازیم. یه سری خشکی جدید اینجا درست کنیم، مثل دریاچه جدید اونجا درست میکنیم. با نگاه امروز که نگاه بکنیم، خب اثرات مخرب احتمالیش رو خیلی واضح‌تر میبینیم روی جریان‌های آب و هوایی، روی
حالا در سطح جهانی اثر میذاشه همچین چیزی. زمینایی که به دست میومد اصلا به خاطر نمک زیادی که بود احتمالاً قابل کشت نبود. ضمن اینکه دیدیم که وابستگی کشورها به هم نتونست خیلی مانعی باشه برای اینکه درگیر بشن در جنگ. و البته از این جور ایده ها و طرح و تلاش ها هنوز هست که آفریقا رو به اروپا وصل بکنن. منتها دیگه ایده هاش اینطوری نیست که دستکاری‌های اینطوری در طبیعت داشته باشه. الان مثلا میگن بین اسپانیا و مراکش پل بزنیم، یا بین جبل الطارق و مراکش پل بزنیم، یا زیر آب تونل بزنیم، یا اینجا ورودی غربی مدیترانه یه سری جزیره‌های کوچیک اضافه کنیم که حالا هیچ کدومشون هم از یک حدی جلوتر نرفتن و جدی‌تر نشدن. از اوایل قرن 20 و مخصوصا نیمه دوم، یعنی از بعد از جنگ جهانی دوم، یک نگاه جدیدی هم به مدیترانه شکل گرفت. مدیترانه شد منبع انرژی. اوایل برای نفت و گاز، در دهه‌های اخیر برای انرژی‌های تجدیدپذیر مثل باد، که خب این جدیده دیگه. مدیترانه گفتیم همیشه مسیری جای مهمی بود، چه زمانی که منبع کالایی که مهم بود و منبع گندم و غلات و اینا بود، که بعدن که نفت پیدا شد اهمیت نظامیش هم به خاطر این بود که کنار منابع مهم بود. حالا منابع خودش هم مهم شده، نفت و گاز و باد و خورشید و موج و اهمیتش دیگه فقط برای کشورهای حاشیه دریا هم نیست. هر کشوری که لازم داره انرژی وارد بکنه به مدیترانه نگاه میکنه، از آمریکا تا چین. الان تقریبا اینطوریه که بخش شرقی و جنوبی مدیترانه بیشتر رقابت سر منابع نفت و گازه، بخش غربی و شمالیش بیشتر دنبال انرژی‌های تجدیدپذیرن. ولی شرق مدیترانه رقابت خیلی شدیدتره، جایی که حالا زیرساخت‌های توسعه هم ضعیف‌تره نسبت به مثلا دریای شمال. خب بی‌ثباتی سیاسی و مشکلات امنیتی و اینا هم هست. هرچی به سمت جنوب و شرق میریم ریسک پروژه های بزرگ بالاتر هم میره، ولی خب کشف و استخراج سوخت‌های فسیلی رو با قدرت ادامه میدن اونجا، از مصر تا اسرائیل تا ترکیه تا قبرس. حالا ما تو این ویدیو تمرکزمون رو روی اهمیت تجاری مدیترانه گذاشتیم، داستان انرژیش رو میذاریم یه جای دیگری اگر که جالب بود و لازم شد، چون داستان انرژیش هم واقعا مهمه برای اینکه وضعیت سیاسی و جغرافیایی اطراف مدیترانه رو در امروز بفهمیم. چون ترکیه مثلا داره یه جایی کار میکنه که یونان و قبرس میگن این بیرون از حوزه خودشه. اونم ترکیه‌ای که الان تقریبا همه انرژیشو داره وارد میکنه، میخواد این معادله رو یه خورده عوضش بکنه که امنیت انرژیش رو بهتر بکنه، رشد اقتصادیش رو تقویت بکنه. این ممکنه که نقش ترکیه رو در بازارهای جهانی انرژی بعداً عوض بکنه. یا چینی که در شمال آفریقا اومده، از اونجا اومده در مدیترانه نقش مهم پیدا کرده، به خاطر اینکه هر کسی در طول تاریخ، هر کسی در جهان قدرت داشته در مدیترانه هم حضور داشته. مدیترانه توی طرح کمربند و جاده بیارای چین هم جایگاه مهمی داره. چین به عنوان منبع تامین انرژی هم بهش نگاه میکنه، سرمایه گذاری میکنه روی پروژه های استخراج انرژیش. چینی که تازه فقط هم حضورش اونجا مال الانا نیست دیگه، از زمان جنگ سرد رابطه چین با شمال آفریقا و جنبش های آزادی بخش و اینها خوب بوده. اون موقع روابط ایدئولوژیک و سیاسی، بعد روابط تجاری. حالا اگه جای پروژه یک جاده و کمربند رو دربارش صحبت کردیم، میبینیم که با همه این کشورهای شمال آفریقا تفاهم‌نامه همکاری امضا کرده که بیاد و توی پروژه‌های توسعه‌ایشون مشارکت بکنه. پرقدرت شدن چین در شمال آفریقا یه معنیش اینه که ضعیف شدن و محدودیت منافع قدرت‌های غربی و ایتالیا و فرانسه‌ای که سالها شمال آفریقا رو داشتن رو باید انتظار داشت اونجا دیگه. حالا قصه استعمار و اشغال و اینا رو واقعا واردش نشدیم، ولی لیبی، الجزایر، مراکش، هر سه اینا بعد از اون دوره ایالت‌های بربری یک دوره مستعمرگی یا تحت الحمایگی یا در اشغال ایتالیا و فرانسه بودن رو داشتن. چین هم حضور امروزش فقط در شمال آفریقا نیست. هر جایی که مجالی فرصتی برای سرمایه گذاری بوده در مدیترانه جای پای چین هم هست. در اسپانیا، در ایتالیا، در یونان. در 2008 اسکله ساختن در یونان، برای 35 سال هم حق امتیاز بهره برداریش رو گرفتن. یا در حیفا داشتن یک امتیاز بهره برداری یک بندر کانتینری رو از اسرائیل میگرفتن که آمریکا اومد وسط و قرارداد به هند رسید، یعنی به یک شرکت هندی رسید. حالا میگیم چینیا، منظور شرکت چینی، شرکت هندی یعنی دولت که طبیعتا نمیاد دیگه، مشخص. و طبیعتا این همه مسیر انرژی، این همه حالا منابع انرژی، طبیعتا حضور نظامی. آمریکا، روسیه، ترکیه، فرانسه، انگلیس، یونان، ایتالیا، همه تو مدیترانه پایگاه نظامی دارن. آمریکا ناوگان مستقر داره در ناپل در ایتالیا، روسیه در بندر ترتوس سوریه است، بریتانیا بجز جبل الطارق تأسیسات دریایی در قبرس داره.
هم یه وضعیت آماده باشی انگار دارن، مخصوصا تو مسیرهای دسترسی به منابع انرژی. ما اینجا همش درباره مسیرهای روی آب حرف زدیم که کشتی‌ها میرن و میان، زیر آب هم لوله است. وقتی درباره انتقال انرژی صحبت میکنیم، در شرق مدیترانه از شمال آفریقا تا جنوب اروپا، در جنوب و شرق مدیترانه لوله‌هایی هست که داره نفت میاره به سیسیلی، به ایتالیا، اون طرف به اسپانیا، به پرتغال و حالا خطوط دیگه‌ای که دارن منابع انرژی رو از جاهای دیگه میارن، از مدیترانه هم رد میشن. اینا رو هم نگاه کنیم روی نقشه خطوط لوله‌ای که کف دریا هستن، نشون میده که چرا واقعا یه زاویه دیگه است به اینکه چرا اینقدر جای مهمیه این همه حضور نظامی و اهمیت تجاری و انرژی و اینا. سیستم سیاسی پیچیده‌ای لازم داره برای تعادلش و این سیستم پیچیده واقعا سرراست نیست، تو اخبار راحت نمیشه دنبالش کرد. به بلوک‌های سیاسی که دور این دریا شکل گرفته نگاه میکنیم، یه خورده ممکنه که بتونیم بهتر متوجهش بشیم با داشتن این پیش زمینه. لیبی بعد از قذافی رو نگاه کنیم که الان 12 سال در یک وضعیت بی‌ثبات سیاسی، گروه‌های مختلفی توش هستن. این دو گروه هر کدوم با یک سری از قدرت‌های اطراف مدیترانه نزدیکن. بحران‌های مدیترانه هم بحران‌های بزرگی، مسئله تغییرات اقلیم هست، مسئله بحران پناهنده‌ها که قبلا هم بود به خاطر اینکه کیفیت زندگی در جنوب و شمال مدیترانه با هم فرق می‌کرد. در این سالها بعد از جنگ سوریه و جنگ لیبی و سودان و سومالی و اینا خب خیلی بدتر هم شده. این خیلی وضع عجیبی هم در دریا درست کرده. سالی 2000 نفر فقط از اینایی که میخوان از لیبی بیان اروپا در دریای مدیترانه میمیرن، غرق میشن، از گرسنگی میمیرن، از کم آبی میمیرن. یک سیاهی و تباهی انسانی درست شده در این دریا، در همون حالی که تو همون دریا کروزهای تفریحی هستن که آدما دارن توش با کشتی توی دریا میچرخن، از روم میرن بارسلون، از یونان میرن مراکش رو میبینن و لذت میبرن. واقعیتش همینه که اطراف مدیترانه خیلی جای دیدنی داره. یه مقدار تاریخیشو گفتیم، فرهنگیشو گفتیم. مدیترانه دریاییه که تمدن‌های بزرگ دورش درست شدن، از مصر، فینیقیه، یونان، روم که تنها قدرتی شد که عملاً همه دور مدیترانه رو داشت، روم حالا شرقی، امپراتوری‌های بزرگ اسلامی، امویان، عباسیان، بعد ترکان عثمانی، اینا همشون از دریا تأثیر گرفتن و روش تأثیر گذاشتن. هر قسمتی از شمالش، جنوبش، شرقش، غربش رو نگاه کنی، بقایای شهرهای باستانی و بناهای تاریخی و اینا هست. میراث نرم هم داره، سبک زندگی مدیترانه‌ای، اعتدال، خوش بودن. خیلی وقتا اینا تو سبک زندگی مدیترانه از زندگی یه خورده آروم و کند و تمرکز بیشتر روی معاشرت و زندگی اجتماعی و اینطوری هم میشه واقعا به مدیترانه نگاه کرد، به اطراف مدیترانه نگاه کرد. غذاها چیه؟ رژیم غذایی اطراف مدیترانه چیه که حالا معروف هم هست که میگن سالم هم هست؟ چه خلق و خو و رفتارهای مشترکی بین مردمان اطراف این دریای بزرگ هست که حالا قرنا هم با هم در جنگ بودن، کشمکش بودن، رابطه داشتن. مثل همه جای دنیا پر از تناقض، پر از مشکلات و پر از داستانهای آموزنده است. ولی موضوع این ویدیو اینا نبود. موضوع این ویدیو این مسیرهای تجاری بود، به خاطر اینکه من راستش فکر میکنم ما وقتی به سیاست دنیا فکر میکنیم که خب زیادم بهش فکر میکنیم، یه مقداری زیادی درگیر ایده ها و باورها و اینا میشیم. یعنی خودم هم اینطوری هستم که فکر میکنم که مثلا همه چی بر اساس باورها و اعتقادات کشور هاست یا اعتقادات تصمیم گیران کشور هاست. کمتر حواسم به جغرافیا هست، به تجارت هست، به چیزایی که قرن‌هاست که ایناست عامل مهمی بوده. حداقل یک عامل خیلی مهم برای تصمیم گیری اینا بوده. خیلی از تصمیم گیران اطراف مدیترانه تصمیم گیریشون وقتی که دینشون یا سیستمشون، ایدئولوژیشون عوض شد، منطق تصمیم گیریشون خیلی عوض نشد. حتی قبل از اینکه دین بیاد و مهم بشه، ایدئولوژیک بشه، جنگ سر منابع بود. منابع کافی برای خودمون، منابع بیشتر برای خودمون، منابع کمتر برای دشمنانمون، منابع امن‌تر برای خودمون. و اینا برای چیزایی که برای منی که مثلا سالها اخبار و سیاست دنیا رو پیگیری کردم کم بهشون فکر کردم و این به نظرم اشکال بزرگیه. دارم سعی میکنم که اینطوری برطرفش بکنم. تو این کارهایی که داریم تو یوتیوب با هم میکنیم، با هم یاد میگیریم، فکر میکنم اینطوری دنیا رو دیدن یا حداقل اینطوری هم دنیا رو دیدن خیلی تصویر درست‌تر و کاملتری بهمون میده، دیدمون رو پخته‌تر میکنه، نگاهمون رو به مسائل سیاسی هم دقیق‌تر میکنه و به نظرم واقعی‌تر. برای اینه که برام مهمه درباره دریاهای مهم، درباره گذرگاه‌های مهم از دریای مدیترانه تا کانال سوئز که ویدیوشو قبلا ساختیم و پیشنهاد میکنم همین الان بعد از این ویدیو ببینید،
یه مقداری بیشتر بدونم. دم شما گرم.